فاتح لیگ ملت‌های اروپا میخواد تاریخ سازی کنه و به اولین کشوری تبدیل شه که برای 4 بار به عنوان قهرمانی رقابت‌های جام ملت‌های اروپا رسیده. اسپانیا توی این تورنمنت مسیر پرپیچ و خمی پیش رو داره و شاگردان دلوفوئنته میدونن که برای رسیدن به قهرمانی باید مسیر سختی رو بگذرونن. بریم یه آیتم راجع به کشور اسپانیا و معرفی این کشور با هم دیگه ببینیم، برمیگردیم با علیرضا نجاتی به بررسی تیم ملی اسپانیا میپردازیم. اسپانیا دومین کشور بزرگ اتحادیه اروپا است. یه سرزمین زیبا با مردمانی شاد و سرزنده که فرهنگ و سنت‌های اونها حالا بخش جداناپذیری از زندگی بسیاری از مردم دنیا شده. غیر از خونگرمی و شادابی، هنر یه بخش دیگه از ذات اسپانیایی هاست. از تابلوهای پابلو پیکاسو و از سالوادور دالی گرفته تا سروانتس و لورکا که آثار ادبی جاودانه ای رو خلق کردند. اسپانیایی ها هنرمندی خودشون رو در ورزش هم به نمایش میگذارن. کمتر ورزشی است که اسپانیایی ها توش حرفی برای گفتن نداشته باشن. از رافائل نادال توی تنیس گرفته تا تیم ملی بسکتبال و قهرمانان مختلف موتور اسپورت. توی فوتبال هم که امثال آندرس اینیستا معرف حضور هستن. فوتبالیستایی که توپ مثل بخشی از وجودشونه و فوتبال توی خون اونهاست. عاشقان سرخپوش فوتبال میخوان یه بار دیگه جام قهرمانی یورو رو بالای سر ببرن تا ثابت کنن در قلمروی اروپا دو پادشاه نمی گنجه. با کشور اسپانیا بیشتر آشنا شدیم. الان میخوایم با علیرضا نجاتی به بررسی بازیکن‌های شاخص تیم ملی اسپانیا بپردازیم. علیرضا، بازیکن شاخص و ستاره اصلی تیم ملی اسپانیا تو این تورنمنت کیه؟ با کیفیت ترین، با ثبات ترین و یکی از با تجربه ترین بازیکن‌های این تیم ملی اسپانیا قطعاً رودری هست. رودری بازیکنیه که توی منچستر سیتی یه بازیکن غیر قابل جانشینه و برای تیمی مثل اسپانیا که مثل منچستر سیتی عادت داره که توپ و میدون رو مال خودش کنه و به بازی مسلط باشه، رودری بهترین بازیکنی که میشه جلوی مدافعان رو توی مرکز زمین داشت تا با خیال راحت به بازی ریتم بده و توپ پخش کنه و توی دفاع هم اون توپگیری ها و قطع توپ ها رو انجام بده. یکی از اشتباهات بزرگ لوئیس انریکه توی جام جهانی این بود که رودری رو توی خط دفاعی بازی داده بود. همین باعث شد که یکم مرکز زمین اونها رودری هم اون عملکردی که باید داشته باشه چون بردش توی خط دفاع نداشت. به هر حال یکم متفاوت. در بازیکنی که هافک دفاعی وقتی میره توی دفاع یه مقدار سخت میشه شرایط واسش دیگه، چون فرق میکنه. بازیکنایی هستن که هم میتونه هافبک دفاعی بازی کنه هم توی دفاع، ولی خب هر بازیکنی توی پست تخصصی خودش میتونه بهتر بازی کنه. یکی از کارهای مثبتی که دلافوئنته سرمربی اسپانیا کرده اینه که از رودری توی پست اصلی خودش بازی میگیره و کاملا همون نقش طبیعی و متعادل خودش رو اجرا میکنه و رودری یه ذهنیت برنده‌ای هم داره. توی منچستر سیتی تا همین فینال اف ای کاپ یه رکورد شکست ناپذیری خیلی عالی داشت که هر موقع بازی میکرد منچستر سیتی نمیباخت. میتونه این ذهنیت و روحیه برنده خودش رو به بازیکن‌های دیگه تیم ملی اسپانیا تزریق کنه. وقت لاروخا توی ترکیبش بازیکن جوانی به عنوان پدیده کیو داره؟ اسپانیا مثل همیشه یه سری سورپرایز داره توی ترکیبش. شما الان لیست تیمشون رو نگاه کنید، چند تا بازیکن 16-17 ساله دارن. پاو کوبارسی مدافع جوان بارسلونا که فقط 17 سالشه، توی هر تیم دیگه‌ای بود میتونست پدیده اصلی اونها باشه، اما تا وقتی که لامین یامال هست مجبوریم که اونو انتخاب بکنیم برای بازیکن پدیده اسپانیا. نیکو ویلیامز هم دارن که اونم باز میشه واقعا. اینا هر کدوم یه کشور دیگه‌ای بودن خودشون تو پدیده باشه. خیلی هم میگن که اسپانیا نسلش متوسط و تیمش خیلی اصطلاح مالی نیست برای قهرمانی، ولی این بازیکنایی که اخیراً ظهور کردن میتونن یه نسل خیلی قوی رو بسازن. لامین یامال فقط 16 سالشه، توی تورنمنت میشه 17 سالش، وسطای تورنمنت 13 جولای اگر اشتباه نکنم. الان جوانترین بازیکن تاریخ تیم ملی اسپانیا، از جوانترین گلزن تاریخشون هم هست. اگه تو این یورو بازی کنه جوانترین بازیکن تاریخ یورو میشه. میتونه همچنان یه سری رکوردهایی رو بشکنه که فعلا بهش دسترسی دیگه ممکن نیست
و از کیفیتش هم من خیلی نمیتونم چیز بیشتری اضافه کنم نسبت به اون چیزی که ما هر هفته توی بارسلونا دیدیم و بازیکنی که توی 16 سالگی هر هفته برای بارسلونا فیکس بازی میکنه مشخصه چه کیفیتی داره و این کیفیت رو توی یورو هم نشون میده. وقت این تیم بازیکن در واقع که انتظار کمتری میاره روش راجع به اینکه حالا بدرخشه قهرمان غیر منتظرشون باشم داره. آره چند نفری هستن. الکس گریمالدو توی بایر لیورکوزن یه آمار خیلی عالی توی مشارکت گلزنی داشت، احتمالاً دفاع چپ فیکس اسپانیا هم باشه، اما من خوسلو رو انتخاب میکنم چون که خوسلو یه بازیکن کاملا متعهد و تلاشگریه که نقش و حد خودش رو توی تیم میدونه. همیشه وقتی که حتی کم هم بازی کنه همه تلاشش رو میکنه تا تیم موفق باشه. توی این یورو آلوارو موراتا مهاجم و کاپیتان اسپانیا هست، مهاجم اصلیشون و کاپیتانشونه. من فکر میکنم که توی بازی‌های مهم حداقل یه 70-80 دقیقه بازی میکنه، ولی تو اون دقایقی که خوسلو احتمالاً به جاش میاد تو بازی میتونه نقش تعیین کننده‌ای داشته باشه. خوسلو یه هدزن خیلی قهار هست، خودت بهتر میدونی که توی اون بازی بایر مونیخ 2 گل خیلی مهم زد. حالا منم کیت پایان پوشیدم و حالا بایرنیا خیلی از خوسلو خاطر خوبی هم ندارن، ولی خب چانلر عالی هستی گفتن اینو. خوسلو بازیکنی که کنارش اگه 2 وینگر خوب باشن مثل همین نیکو ویلیامز و لامین یامال میتونه گلای مهمی بزنه. سال 2023 اولین بازی ملیش رو توی 33 سالگی انجام داد. اصلا دیر مطرح شد، خیلی دیر مطرح شد و 10 بازی ملی داره، 5 گل زده، 1 گل خیلی مهم به ایتالیا زد توی نیمه نهایی لیگ ملت‌ها. همین نشون میده که چه تاثیرگذاری میتونه داشته باشه با وجود اینکه کم بازی میکنه و نقشش محدوده توی تیم ملی. مرسی علیرضا، مرسی از شما که با ما همراه هستید. یادتون نره که کانال طرفداری رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما باخبر شید. الان می‌خوایم با هم دیگه بریم یه آیتم ببینیم از نحوه صعود تیم ملی اسپانیا به رقابت‌های یورو، برمیگردیم ادامه میدیم بحث. اسپانیا توی دور مقدماتی یورو 2024 با تیمای اسکاتلند، نروژ، گرجستان و قبرس همگروه شد. غیر از شوکی که توی خونه اسکاتلند به لاروخا وارد شد، اونا همه بازیاشون رو توی دور مقدماتی بردن. از جمله برد 7-1 جلوی گرجستان و پیروزی 6-0 مقابل قبرس. اسپانیا با 7 برد و یه شکست با 21 امتیاز به راحتی توی مرحله گروهی صدرنشین شد و به خاطر امتیازات زیادی که گرفت توی سید 1 قرعه کشی قرار گرفت. اگرچه اونا خیلی خوش شانس نبودن چون از سید 3 و 4 بدترین قرعه ها یعنی کرواسی و ایتالیا به اونا برخوردن. خب نحوه صعود تیم ملی اسپانیا رو با هم دیگه دیدیم. شما حتما نظراتتون رو با ما در میون بذارید که راجع به تیم ملی اسپانیا چی فکر می‌کنید و سرنوشتشون توی این یورو چی میشه، آیا میتونه برای 4مین بار قهرمان بشن یا نه. الان می‌خوام بریم سراغ نیمکت تیم ملی اسپانیا و شخص مربی این تیم. علیرضا نیمکت اسپانیا شرایطش چجوریه؟ بعد از نتیجه بدی که لوئیس انریکه توی جام جهانی 2022 گرفت و هوادارهای اسپانیا رو ناامید کرد، سران فدراسیون فوتبال اسپانیا تصمیم گرفتن ترفیع نهایی رو به کسی بدن که 10 سال روش سرمایه گذاری کرده بودن. لوئیس دلافوئنته سرمربی که 63 ساله میشه توی یورو، به مدت 10 سال توی تیم‌های پایه اسپانیا کار کرده بود، توی تیم‌های زیر 18 سال، 19 سال و زیر 21 سال المپیک و یه سرمربی ساختارساز هست که خیلی از این بازیکن‌های جوونی که توی تیم ملی اسپانیا هستن توی تیم‌های پایه با دلافوئنته کار کردن و شاگردش بودن. سرمربی که بیشتر از سیستم 4-3-3 استفاده میکنه، سعی میکنه که به همون سبک اصیل فوتبال اسپانیا که بازی مالکانه با پاس‌های زیاد هست وفادار باشه و نتایج خیلی خوبی هم گرفته. 12 تا بازی سرمربی اسپانیا بوده، 9 تا برد، 1 مساوی و 2 تا باخت داشته و توی لیگ ملت‌های اروپا هم یه دستاورد بزرگ داشت. ایتالیا کرواسی رو توی اون نیمه نهایی شکست داد، تیمش رو قهرمان کرد، یه جام معتبر هم دیده میشه توی کارنامه‌اش. قبلش هم توی رده‌های پایه تونسته بود که تیم‌های ملی زیر 18 سال و زیر 20 سال اسپانیا رو قهرمان اروپا کنه. یه سرمربی کاملا متعادل، اون لجبازی‌های لوئیس انریکه رو نداره و از هر بازیکن توی پست خودشون. حالا فکر می‌کنیم مربی که اینجوری رده‌ها رو به ترتیب طی کرده باشه، مربی تیم ملی، حالا
عملکردش با کسی که به یه دفعه‌ای میشه مربی تیم ملی کشور فرق میکنه. حالا مثلا ناگلزمان رو در نظر بگیر، جوون یه دفعه‌ای شدش مربی تیم ملی آلمان با همچین مربی با تجربه. متفاوته و شرایط هر تیم فرق داره، ولی من فکر میکنم الان در حال حاضر دلافونته بهترین سرمربی که تیم ملی اسپانیا میتونه داشته باشه. متد کاریش اینه که از هر کس مثل کارلو آنچلوتی بر اساس ظرفیت هایی که داره استفاده میکنه. دنبال کار عجیب غریبی نیست. کسی نیست که مثلا مثل هانسی فیلیک توی آلمان بخواد یه ایده افراطی روش پافشاری کنه و بیشتر سعی میکنه که متعادل باشه تیمش. مرسی علیرضا. الان بریم با هم یه آیتم ببینیم از عملکرد اسپانیا تو دوران گذشته یورو و ببینیم که این تیم چجوری توی 3 دوره به عنوان قهرمانی رسید. برمیگردیم راجع به اسپانیا پیش بینی خواهیم داشت. اسپانیا در کنار آلمان پر افتخارترین تیم تاریخ یوروه و 3 بار موفق شده توی این رقابت‌ها قهرمان بشه. اولین بار توی سال 1964 قهرمان اروپا شدن. سالها گذشت و ظهور نسر طلایی باعث شد اونا 2 بار متوالی تو سال 2008 و 2012 جام یورو رو به خونه ببرن. یک نایب قهرمانی و یه سومی مشترک هم توی نتایجشون دیده میشه. رکوردهای لاروخا فقط مختص به قهرمانی نیست. اونا کلی آمار و رکورد مثبت توی این تورنمنت ثبت کردن که فقط آلمان باشون قابل رقابته. اونا رکورددار بیشترین صعود متوالی به یورو هم هستن. از سال 1976 تا به امروز اسپانیا 13 صعود پیاپی به جام ملت‌ها داشته، رکوردی که هیچ تیمی نتونسته بهش برسه. اسپانیا بیشترین شکست ناپذیری توی یورو رو داره و تو 5 تورنمنت اصلاً شکست نخورده. یکی از بزرگترین بردهای تاریخ یورو مال اونهاست. تو همین دوره گذشته اسپانیا 5-0 اسلواکی رو شکست داد و البته قاطعانه ترین برد تاریخ فینال های یورو هم به اسم اونا ثبت شده. برد 4-0 جلوی ایتالیا تو یورو 2012. اسپانیایی ها تو آمارهای انفرادی هم رکوردهای مثبتی دارن. ایکر کاسیاس با 9 کلین شیت از سالهای 2004 تا 2012 در کنار ادوین فندرسار رکورددار بسته نگه داشتن دروازه‌اش تو تاریخ یوروه. ژاوی و اینیستا هم بازیکنایی هستن که عنوان بهترین بازیکن تورنمنت رو تو سال 2008 و 2012 به دست آوردن. داوید ویا هم توی 2008 با زدن 4 گل به تنهایی آقای گلی یورو رو به دست آورد و دوره بعد فرناندو تورس به صورت مشترک به این عنوان رسید. خب رسیدیم بخش پایانی این برنامه. الان میخوام یه پیش‌بینی از علیرضا نجاتی راجع به عملکرد اسپانیا توی این تورنمنت داشته باشیم. علیرضا فکر می‌کنی حالا اسپانیا میتونه برای 4مین بار به عنوان قهرمان این رقابت‌ها برسه؟ خودشون که هدفشون چنین چیزی گفتن، ولی اسپانیا به ترسناکی اون تیم‌های 2018 و 2012 نیست، اما بازم یه تیم جوون و منسجم داره که توی همه خطوط بازیکنان خوب با کیفیتی دارن و استعدادهای یعنی الان ببین بخوایم نگاه کنیم نسبت به 2008 یورو 2012 و 2018 تقریبا تیمشون 2016 ضعیف‌ترین تیمو دارن دیگه به نسبت بخوایم مقایسه کنیم. نمیشه گفتی اسپانیا خیلی ضعیفه. من با چنین نه خیلی ضعیف نه، بالاخره بازیکنی بخوایم مقایسه کنیم کیفیت ستاره. خب شما این استعدادهایی هم که تازه رو اومدن مثل یامال رو ببینید دیگه، اینا ثمره‌اشو چند سال بعد میبینن. من فکر میکنم که اسپانیا توی این یورو شاید بتونه به 1/4 و حتی نیمه نهایی هم برسه. خوش شانس باشن میتونن فینالیست هم بشن. حالا به قرعه ها بستگی داره دیگه. توی گروه مرگ هستن با ایتالیا، کرواسی و آلبانی. من فکر میکنم که اسپانیا بتونه به خاطر تجربه بیشترش و قدرت بیشترش نسبت به ایتالیا و کرواسی که یه بارم تو فینال لیگ ملت‌ها بردنشون صدرنشین بشن. اگه این اتفاق بیفته به یکی از تیم‌های سوم گروه‌های A, D, E, F میخورن که خیلی به نظر نمیاد کارشون سخت باشه. توی 1/8 اگه برسن به 1/4 به تیم اول گروه آ میخورن. احتمالا آلمان باشه که این بازیشون میتونه یکم سخت باشه و توی جام جهانی قبلی هم دیدیم که با هم دیگه بازی کرده بودن. یکم بازی 50-50 و حالا هر اتفاقی میتونه توش بیفته. من فکر میکنم اسپانیا اگه به 1/4 و نیمه نهایی بتونه برسه عملکردش موفقیت آمیز بود. ولی خب این تیم‌ها انتظار قهرمانی دارن دیگه، یعنی 3-4 تا تیم توی این تورنمنت هستن ولی شانس اصلی قهرمانی مثل فرانسه و انگلیس نیست. مثلا میشه توی لول‌های بعدی مثل آلمان و میشه پرتغال مدعی درجه 2 قهرمانی مثل اسپانیا. مرسی علیرضا، مرسی از شما که همچنان با ما همراه هستین. یادتون نره که کانال طرفداری رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما با خبر باشید. تا دیداری دوباره، بدرود.